به نام خدا و سلام. امروز جمعه 28 آذر ماه همراه ما باشید با گزیده مهمترین اخبار اتاق بازرگانی اصفهان در هفته‌ای که گذشت. 1. انتقاد رئیس اتاق اصفهان از تأخیر در فرایند صدور کارت بازرگانی. مسعود گلشیرازی در نشست شورای رؤسای اتاقهای سراسر کشور گفت محدودیت‌ها و معطلی فعالان اقتصادی در فرایند تمدید و صدور کارت بازرگانی باعث شده تا اتاقهای بازرگانی به عنوان مقصر شناخته شوند. رئیس اتاق ایران نیز با اشاره به هفتمین اجلاس کمیسیون مشترک همکاری‌های اقتصادی ایران و قطر و بازدید از اتاق اصفهان ضمن قدردانی از اقدامات اتاق اصفهان تاکید کرد که ابداعات این اتاق می‌تواند به عنوان الگو مورد توجه سایر اتاق‌های بازرگانی سراسر کشور قرار گیرد. 2. کسب رتبه اول شورای گفتگوی دولت و بخش خصوصی استان اصفهان. بر اساس گزارش مشترک وزارت کشور و دبیرخانه شورای گفتگوی ملی از رتبه بندی عملکرد شوراهای استانی گفتگوی دولت و بخش خصوصی سراسر کشور، شورای گفتگوی استان اصفهان با کسب 98.5% امتیاز بالاترین رتبه را در بین اتاقهای کشور کسب نمود. 3. مدل مثلثی اقتصاد مقاومتی در اصفهان اجرا می شود. وزیر سمت در سفر به اصفهان با پیشنهاد مسعود گلشیرازی مبنی بر اجرای مدل سیاست مردمی نمودن اقتصاد مقاومتی با الگوی مثلث توسعه اقتصادی فرهنگی و احیاء مسئولیت‌های اجتماعی شرکتی و نهادی CSR موافقت کرد. 4. راه اندازی میز اتاق اصفهان در سازمان توسعه تجارت. رئیس اتاق بازرگانی اصفهان در خصوص ایجاد میز اتاق در سازمان توسعه تجارت برای پیگیری امور ارضی فعالان اقتصادی، همچنین همکاری مشترک طرفین جهت تقویت امور بین الملل با حمید زادبوم دیدار و گفتگو کرد. رئیس سازمان توسعه تجارت در این دیدار اتاقهای بازرگانی اصفهان و تهران را از اتاقهای پیشرو در کشور دانست. 5. دیدار مسعود گلشیرازی با غلام حسین شافعی در راستای جلب کمک مالی اتاق ایران برای احداث ساختمان جدید اتاق اصفهان، همچنین بحث و تبادل نظر در خصوص بهبود ارتباطات اتاقهای کشور و مدل پذیری از اتاق اصفهان به عنوان مدل موفق به سایر اتاقهای کشور پیرو بازدید شافعی از اتاق اصفهان با رئیس اتاق بازرگانی ایران دیدار و گفتگو نمود. 6. دانشگاه‌ها شیرینی نتایج پژوهش را به صاحبان بنگاه‌های اقتصادی بچشانند. رئیس اتاق بازرگانی اصفهان ضمن بیان این مطلب تاکید کرد در این صورت میتوان بازار خوبی برای دانشگاه‌ها متصور شد. گلشیرازی به تشریح اقدامات انجام شده در سرای رشد و نوآوری اتاق بازرگانی اصفهان پرداخت و ایجاد سازوکاری برای طی دوره‌های کارآموزی و کارورزی دانشجویان در واحدهای صنعتی به منظور تربیت نیروهای ماهر برای بکارگیری در صنعت را از جمله اهداف این مرکز بیان نمود. 7. توافق شهرداری با اتاق بازرگانی اصفهان. اتاق بازرگانی و شهرداری اصفهان جهت احداث ساختمان جدید اتاق بازرگانی در کنار سالن اجلاس توافق نمودند. 8. برگزاری پنجمین جلسه ستاد پیگیری اجرای سیاست‌های کلی اقتصاد مقاومتی قوه قضائیه. این جلسه که با حضور ریاست کل دادگستری استان، دادستان عمومی و انقلاب مرکز استان و معاون هماهنگی امور اقتصادی در اتاق بازرگانی اصفهان برگزار شد، به بررسی مسائل و مشکلات 4 شرکت اختصاص یافت. 9. بررسی طرح اصلاح قانون بهبود مستمر محیط کسب و کار در نشست مشترک اتاقهای ایران و اصفهان. با توجه به طرح جدید ارائه شده به مجلس در خصوص ماده مکرر 3 قانون بهبود مستمر محیط کسب و کار مبنی بر اخذ نظرات بخش خصوصی بر روی این قانون پس از تهیه پیشنویس مربوطه که با نقد بخش خصوصی مواجه شد، کمیسیون توسعه و بهبود محیط کسب و کار اتاق اصفهان
اقدام به برگزاری نشست مشترکی با اتاق ایران نمود. 10. وبینار وحدت رویه نمایندگان اتاق در هیئت‌های تشخیص مطالبات تأمین اجتماعی. در این نشست متخصصان این حوزه به بررسی نظر شورای نگهبان در رابطه با نرخ مزد قراردادهای پیمانکاری پرداخته و بر لزوم اتخاذ وحدت رویه تأکید کردند. 11. ضرورت استفاده حداکثری از ظرفیت شهر حسن آباد در زمینه کشاورزی. در نشست عضو هیئت نمایندگان اتاق بازرگانی اصفهان با شهردار، بخشدار و رؤسای شورای شهر حسن آباد استان اصفهان، محمد صادقی بر لزوم استفاده بهینه از پتانسیل موجود در شهر حسن آباد در حوزه کشاورزی تأکید کرد. 12. معرفی پتانسیل های کشور قطر در رویداد مجازی یک تیر و 16 نشان. دوره مجازی رویداد جهش نوین تجارت بین الملل در این هفته به معرفی پتانسیل های کشور قطر پرداخت. در هفته آینده ظرفیت های موجود در بلاروس معرفی خواهد شد. 13. رویداد مجازی وی مارکت برگزار شد. این رویداد به همت مرکز شتاب دهنده تجارت الکترونیک با موضوع هوشمندسازی خدمات ارتباط با مشتریان و با هدف معرفی خدمات و تکنولوژی‌های نوین و ارزان قیمت در عرصه جذب مشتری برگزار شد. 14. تجربه نوردی در خصوص تجارت سنگ. رویداد جهش نوین تجارت بین الملل با موضوع تجارت سنگ و با حضور بازرگانان این حوزه و تیم‌های موفق دوره اول شتاب دهنده برگزار شد. 15. برگزاری ششمین رویداد گردشگری صنعتی ویژه دانش آموزان. این رویداد به بازدید مجازی از شرکت گلنور اختصاص یافت. با تشکر از همراهی شما و خدا نگهدار.